بینندگان عزیز و دوستان گرامی السلام علیکم. شما را خوش آمدید میگم با آشپزخانه نوری علی. نخست از همه تشکر میکنم از شما، از کامنت‌های مقبولتان، از ایمیل‌های بسیار نازنین و مرای میکنین و همچنین چینل من سابسکرایب میکنین. تشکر نظر به این که هوا فوق العاده گرم شده و تابستان است. ما ضرورت داریم به یک دوغ بسیار مزه‌دار که البته طریق درست کردن دوغ و شما میگم که البته انواع و اقسام جور کردن دوغ وجود داره، مگر ما به شما یک راه بسیار ساده و مزه‌دار به شما میگم که تقریبا ما این موادی که ما برای دوغ ضرورت دارم می برای 5 نفر است و شما اگر میخواین اضافه تر از او یعنی برای زیادتر نفر جور کنین میتونین که این مواد دو چند یا 1.5 چند بسازین که البته ما به خاطر جور کردن دوغ 1.5 گیلاس ماست خانگی ضرورت دارم که البته این گیلاس شربت خوری یا گیلاس آب خوری است که استاندارد است در کل جای. 2 دانه بادرنگ ضرورت دارم، 2 دانه لیموی تازه است، نمک به قدر ضرورت، نانای خشک است که تقریبا 2 قاشق دامخوری نانای خشک استفاده میکنم و همچنان نانای تازه است که یک مقدار از این امره مواد یک جمع میکنم و یک مقدارش باز سر دوغ میمانم. همچنان یخ بسیار ضروری است به دوغ و باید ما از یخی که در یخچال خود داریم استفاده کنیم. بادرنگ رو ما به اندازه خود قطع کردیم و همچنان لیمو رو اوش کشیدیم. اینا همه از این مواد ما در ماشین انداختم ماشین میکنم. که نمک به قدر ضرورت. حالا من تمام این مواد ماشین میکنم و این مقدار دیگه که مانده و اینو من دفعه دوم باز مندازم. دوستان عزیز، ما یک مقدار بادرنگ، امره نانای خشک، نانای تازه و ماست که در نظر گرفته بودم، امره نمک ماشین کردم اینجا چون جا که من خود بود. دفعه دوم بادرنگ باقی مانده را امرمو مقدار آب که در نظر داشتم گرفته بودم ماشین کردم. حالا هر دوی زیر به یکی دیگه مکس میکنم و با شما نشان میدم که دوغ ما چه رقم. دوغ کاملا آماده است. حالا ما یک چند دانه کیوب یک خد گیلاس میندازم و امی دوغ دستش اضافه میکنم و همچنان امره نانای تازه که اینجا ما میده کردیم دستش به دیزاینش میندازم. تازه که ما میده کردیم یک مکه با سر دوغ مندازم. بینندگان عزیزی بود ویدیوی امروز ما که بالات از دوغ بود. امیدوارم از ویدیو استفاده کنید و جور کنید و با دوستان عزیز و میمونانتان و یا اهل فامیلتان نوش جان کنید. ان شاء الله تا ویدیو بعدی خداحافظ. شما نوری.